محمد علی شاه، اسلام و نهادهای جدید. خب محمد علی شاه سلطنت خود را در ژانویه 1907 با حداقل یک حرکت خصمانه آغاز کرد. اینجا شاه بعد از امضای فرمان مشروطه بعد مدت کوتاهی میمیره مظفرالدین شاه و پسرش میاد. پسرش از همون اول دهنکجی میکنه. نمایندگان مجلس را به مجلس تاجگذاری خود دعوت نمیکند و فقط آن دسته از نمایندگان مجلسی را دعوت میکند که نمایندگان خود شاه هستند تو مجلس، وابسته به قاجارن و اینا. گفتیم شاه خودش اونجا نماینده داره دیگه، فقط اونا دعوت میشن مراسم تاجگذاری محمد علی شاه. خیلی زود تنش‌های شدیدی در درون مجلس ایجاد می‌شود. کمیته‌ای که مسئولیت تدوین متمم قانون اساسی را بر عهده دارد با مشکل حساس تعریف دقیقی از پادشاهی مشروطه و مسئله اساسی مشروعیت رأی مردمی در برابر مشروعیت آسمان مواجه می‌شود. آقا اون مملکت امام زمان بوده، شاه ذل الله بوده، به خاطر اینکه امام غائبه ایشون حالا ذل الله شده. ببین میگه در یک کشور شیعه جایی که امام غائب طبق تعریف تنها حاکم مشروع است، تو این کشوری که تا اون وقتی که این نهاد مذهب بوده، گفتمان اون زمان تو مشروعیت قانونی سیاسی چه بوده؟ هیچ. امام زمان نیست، این شاه ذل اللهی رو چشم ماست. حالا تو میخوای از آسمان رو به زمین وصل بکنی، یعنی حق مشروعیت قدرت سیاسی رو بدی به رأی مردم. میگه همون اول کار اینا دوچار بدبختی شدن. پس میگه که دو تا دستگاه مشروعیت، یکی مدرن که از رأی مردم بلند میشه، یکی از آسمان. اینجوری میفهمیدن اون زمان. پس قانون اساسی اولی که نوشتن خیلی چیز کوتاهیه، بنداش هم هست. متن اول خیلی مفصل نیست، اصلا عزل و نصب وزرا رو نداره، کلی چیز نداره دیگه. اینا به تدریج ایجاد شده. اعضای روحانیت متوجه میشدند که از سوی متحدان سکولار خود ممکن است فریب بخورند. گفتیم که بخش مهمی از این انقلاب دستگاه روحانیت بود. حالا میخوایم قانون بنویسیم، اینا سکولارن، میخوان همشون بدن دست چی؟ رأی مردم. ما که اصلا قبول نداریم این حرفا رو. اینجا اختلافات شروع میشه. اعضای روحانیت بلافاصله متوجه شدند که ممکن است از سوی متحدان سکولار خود فریب بخورند. در هیچ یک از موارد قانون اساسی تضمینی برای حفاظت اسلام نبود. اون قانون اساسی اولیه اون اصلا هیچ اسمی از اسلام توش نیست. خب یه جورایی این سکولارا میشه گفت دور زدن، هیچ اسلام توش نیست. بعد روحانیون کم کم میبینن آقا اون دعواها با حکومت تموم شد، حالا میخوایم قدرت جدید رو باز تعریف کنیم، اصلا اینجوری بیچاره میشیم ما. در هیچ یک از موارد قانون اساسی اولیه تضمینی برای حفظ تمامیت اسلام شیعه نبود و دین رسمی کشور اسلام نبود. این متن فقط از آزادی‌های دموکراتیک صحبت میکرد. حقوق ملت، برابری شهروندان در برابر قانون، آزادی بیان و عقیده، آزادی مطبوعات، اینها توسط روشنفکران سکولار تدوین شده بود. میگه بعد روشنفکران سکولار تمام وزنشون گذاشتن پشت همین قانونه، گفت همین خوبه دیگه، خرابش نکنید. که به محض اینکه نویسندگان متن قانون اساسی درگیر تدوین اصولی شدن که روابط بین دولت و دین را تعریف میکرد، روحانیت هوشیار شد. میگه بعد اینا گفتن نه خب بابا ما یه چیز داریم تو این کشور به نام گفتمان شیعه و ذل الله و شاه اینو بنویس اونجا میخوای چی کار کنی. اینجا دیگه اوضاع خراب میشه. تقریبا یه آیین‌نامه داخلی، انگار مثلا یه آیین‌نامه داخلی همون مجلسه، چند نفر باشن، از کجا بیان، تو چه زمینه‌هایی قانون وضع کنن، روابط پیچیده دین و دستگاه پادشاهی و چیزای خیلی مناقشه برانگیز هنوز توی این نیست. ولی حالا که میخوان متمم بنویسن دیگه وقتشون بازه، به چالش میخورن. بر اثر فشار روحانیون مذاکرات سختی شروع شد. متمم قانون از همان ابتدا اعلام شد که باید دین رسمی شیعه 12 امامی از مذهب جعفری باشد. مواد دیگری از این موضوع را تایید باید بکنند. شاه و وزرا موظف باید بشوند به اسلام و باید در ماده 1 وفاداری آنها تضمین شود. اسلامی که بر محاکم دینی باید حکومت بکند. دادگاه هم دادگاه شرعی باید باشه. چیکار کردید؟ وا اسلاما همه چی نابود شد. محاکم عرفی و مدنی نمیخواهیم. محاکم عرفی یعنی چی؟ محاکم عرفی یعنی که نمایندگان مردم تو مجلس قانون تصویب بکنن. از چراغ قرمز رد نشو. حق زن اینه، حق مرد اینه، بر اساس مذاکرات نمایندگان مردم در مجلسی میشه عرفی. اینا گفتن اینا تو قرآن از قبل هست. این چه حرفایی شما میزنید؟
ما محاکم عدلیه و از این چیزا میخوایم. الهیدان مشهور شیخ فضل الله نوری به طور اصولی ورود کرد، استدلال کرد که ممکن است با قوانین اسلامی که خدا میخواهد اینها مغایر بشوند. گفت این متنی حواستون هست چی نوشتن؟ اصلا اسم اسلام توش نیست. از این رو او متنی را آماده کرد و با دقت کلمات را شمرد و سنجیده نوشت. متمم. ماده 1. مذهب رسمی ایران اسلام و طریقه حقه جعفری اثناعشری است. باید پادشاهان ایران دارا و مروج این مذهب باشند. این بند 1. خب آقای پروفسور فضل الله نوری. ماده 2. در هیچ زمانی هیچ قانونی از مجلس شورای ملی مقدس که با لطف و یاری حضرت امام زمان خداوند ظهور مبارکش را تسریع فرماید، لطف اعلی حضرت شاهنشاه اسلام و تمام مردم ملت ایرانی، مردم رفتن آخر، اول حضرت ولی امام غائب، بعد لطفش همایونی، بعد مردم، حالا که هر آنچه که مصوب میکنن نباید مغایر با قواعد مقدس اسلام یا قوانین مقرر شده توسط بهترین آنها یعنی پیامبر باشد. این گونه اعلام می شود که وظیفه علما و روحانیون است خداوند برکت وجود روحانیون را زیاد بکند که تعیین کنند چه قوانینی ممکن است پیشنهاد شود مبادا با قوانین اسلام مطابقت نداشته باشد، و به همین دلیل رسما مقرر شده که همواره کمیته‌ای متشکل از 5 مجتهد و الهیون متدین آگاه به الزامات زمانه که این کمیته به این شکل انتخاب می شود، علما و حجت اسلام ها اسامی 20 نفر از علمای دارای صفات ذکر شده را به مجلس معرفی می کنند. یه چیز مثل شورا نگهبانه، میگه یه چیز 5 نفره، هیئت 5 نفره باید باشه، هیچ چیزی مخالف اسلام تصویب نمیشه. این 5 نفر چجوری انتخاب میشن؟ هیچ مراجع تقلید و آدمای مشهور مذهبی کاندیداها رو معرفی میکنن. مجلس از بین کاندیداهایی که ما معرفی میکنیم یه 4 تا رو برداره، 5 تا رو برداره. ما کی معرفی میکنیم؟ هیچ. یکی احمد جنتی و مصباح و 4 تا آدم منفجر میذاریم کنار هم، بهش میگیم انتخاب داری. پس اون هیئتی که قوانین رو حق وتو روشون تقریبا پیدا میکنه که خارج از اون اصلا اجازه نداری تصویب بکنین، رو هیئت 5 نفر رو خود علما میدن. علما و حجت الاسلام ها اسامی 20 نفر از علمای دارای صفات را به مجلس معرفی میکنند و اعضای مجلس 5 نفر را با رأی خود انتخاب میکنند. پس 20 تا کاندید علما میدن، از بین اون 20 تا 5 نفر رو مجلس رأی اعتماد میده، این 5 نفر میشن اون هیئته که باید قوانین رو با شهر مقدس و اجساد تطبیق بده. از امروز جمهوری اسلامی باز بهتر بوده ها که علی خامنه‌ای فرمان میده منسوب میکنه. یه حکم حکومتی می‌نویسه درود به شرف آقای احمد جنتی و احمد خاتمی و اینا، برید بشین شورا نگهبان. یه چند نفر دیگر هم رئیس قوه قضاییه پیشنهاد میده. رئیس قوه قضاییه خود رهبر میذاره. یعنی شورای نگهبان که 12 تا عضو داره، 6 تا رو رهبری مستقیم حکم میده، 6 تا دیگر رو رئیس قوه قضاییه پیشنهاد میده. یعنی باز قانون اساسی مشروطه جلوتر، یعنی هر چی ما میایم جلوتر قهقرایی‌تر میشیم. قانون اول که تو مجلس برای مشروطه می‌نویسن کاملا سکولاره، میایم بهش متمم بزنیم، یه بمب میذاریم توش، میایم سال 57 کلا منفجرش میکنیم. یعنی قهقرایی، یعنی همون کاری که اول کردن دست پیش نمی‌زدن، ما الان جلوتر بودیم. تا بتوانند با دقت تمام مسائل پیشنهادی در مجلس را بررسی و بحث کنند و هر گونه پیشنهاد مغایر با قانون اسلام را رد و طرد کنند. یعنی حق وتو دارن. این بند 2 قانون اساسی ها، حق وتو دارن اصلا. تا چنین پیشنهادی عنوان قانونی به خود نگیرد، در چنین اموری تصمیم این کمیته روحانی باید پیروی و اجرا شود و این ماده بدون تغییر باقی میماند تا زمان ظهور حضرت حجت خداوند ظهور مبارکش را تسریع فرماید. بله، بند اول که دیدید چی بود؟ بند اول این بود که مذهب رسمی کشور شیعه اثناعشری از این حرفا و شاه باید مروج این مذهب باشه. بند دوم همین بود که یه هیئت 5 نفره از روحانیون وتو داره، حق وتو دارن. حالا ممکنه سوال کنی که چرا اینو انقلابیون پذیرفتن؟ به خاطر اینکه هژمون گفتمانی و دستگاه تشکیلاتی و اموال و رفیق انگلیس و اینا همه پشت این روحانیونه. قانون اساسی مشروطه این متممش حاصل زورآزمایی نیروهای اون زمانه، کاری نمیشه بکنی. ما متاسفانه در کشورمون خیلی قدرت مذهب بالا بوده، این چیزی که باید بپذیریم.
امتیازی که اعضای سکولارگرا به متمم دادند برای فضل الله نوری کافی نبود. یعنی سکولارها قدرتشون انقدری نبود که به اینسان نه بگن. بازم اینا جلوتر اومدن. آنها پس از حمایت از نهادهای جدید در قانون اساسی کمپینی درست کردند. گفتند که تبلیغات ضد اسلامی در این کشور جایی ندارد، که این موضوع چیز شد، باعث حملات فیزیکی طرفین به هم شد. آقا اینا ورداشته بودن مقاله طنز می نوشتن. مثلا آقای دهخدا یه ستونی داره ببین چرند و پرند مسخره میکنه، طنز سیاسی اجتماعی. علما میگن آقا جمع کن روزنامه سور اسرافیل، این چه مسخره بازی کار درگیری میکشه. یعنی اول تو قانون علما حق وتو دارن، حالا آزادی بیان. ضد اسلام میخوای صحبت کنی پدر سوخته؟ در اعتراض آنها مجددا به پناهگاه عبدالعظیم بسنشینی کردند. بدین ترتیب به طور متناقضی آنها برای آزادی بیان محدودیت قائل بودند. پس ما اون گام اول که با هم انقلاب کردیم دیگه اون تموم شد. حالا میخوای قانون بنویسی، اول علما اونجا باید باشن، دوم کسی حرف اضافه نباید بزنه به خصوص به اسلام و ذات اقدس همایونی. از اینجا هم میره جلوتر میگن انقلاب فرزندان خودشون میخوره. وقتی میرسیم به این تعیین تکلیف نظم جدید اینجوری دعوا میشه. در ماه می همان سال شیخ فضل الله نوری متحد جدیدی پیدا کرد تا در برابر آزاداندیشان مجلس مقاومت بهتری کند. امین‌السلطان بعد از بازگشت از فرنگ مجددا نخست وزیر شد. امین‌السلطان در سال 1903 به عنوان یک مرتد توسط یک روحانی با پولی که از انگلیس گرفته بود از کشور تبعید میشه. چقدر احمقانه است. اون زمان که منافع انگلیس این بود که امین‌السلطان با روسیه وام نگیره، پررو شده بود، به یه آخوند بیرون منبر پول داد که اینو بندازن بیرون. حالا اون امین‌السلطانه میتونه برگرده و متحد بشه با همون آخوندا، با همون طیف آخوند، که این دفعه لیبرال ها رو محدود بکنن. چرا اصلا این اتفاق داره میفته؟ دلیلش اینه که زمانی که مظفرالدین شاه میاد سر کار، یکی از درخواست های مشروطه خواهان چی بود؟ عزل عین الدوله بود دیگه. عین الدوله نخست وزیر بود. اینا میگفتن باید عزلش بکنی. خب به جاش کی آورده بودن؟ نخست وزیر موقتا شده بود یه آدم تقریبا اصلاح طلب تکنوکراتی. شاه بیمار بود، نخست وزیرم یه آدم به هر حال روالی بود. الان اولین حرکتی که میکنن یه دونه از این نخست وزیرای منهدم، از این آدمای ارتجاعی حکومتی قهقرایی به نام امین‌السلطان میخوان برگردونن. تناقض تاریخ اینجاست که این امین‌السلطان خود این روحانیون از انگلیسی‌ها پول گرفتن، کافر اعلامش کردن. حالا میخوای برش گردونی که اسلام رو محکم کنی. اینجوری قضیه. امین‌السلطان بعد از اینکه کافر اعلام شده اینا رفته بود دنیا رو گشته بود. روسیه، سیبری، چین، ژاپن و آمریکا رو گشته بود و محمد علی شاه به او فرمان داد. گفت با عجله از اروپا به مملکت مراجعت کن. چرا؟ امین‌السلطان ذیل چند پادشاه دیگر قاجار نخست وزیر بوده. این یه آدم کارکشته‌ایه. این برای سرکوب مخالفان و اینا یکی از کاسلیس‌های اوریجینالمونه. میزنه، منهدم میکنه، میکوبه، میره جلو. گفتن این امین‌السلطان برگرده. انقلابیون گفتن ایشون نباید به کشور برگرده. ایشون رفت از طریق روسیه، اونجا کلی روسیه امین‌السلطان رو بهش عزت و احترام و توپ در بکنیم وقتی میاد سام ببینیم و اینا، از طریق روسیه میاد به بندر انزلی. انقلابیون میگن این پاش نباید بذاره اینجا. بعد اینا پیام میدن امین‌السلطان میگه من نه اون امین‌السلطان قبلم، من دنیای آزاد دیدم، اصلا من قانون دوست دارم، من خیلی متحول شدم. اینجا انقلابیون میگن آقا بیادش. به دلیل ایمان نمایندگان به ادعاهای جدید او مبنی بر اعتقاد به حکومت پارلمانی که گفته بود در طول سفر جدید به دست آورده با سوگندهای وفاداری به قانون اساسی، نمایندگان مجوز ورود او به تهران دادند. پس از بازگشت به قدرت امین‌السلطان نه تنها کشوری را در آستانه ورشکستگی یافت، بلکه در مناطق مرزی ناامنی‌های بروز کرده و عثمانی‌ها در غرب تعرض کرده بودند و ترکمن‌ها در شمال. طبیعیه وقتی شما انقلاب میکنی یه بخشی از کشور حالت نیروی گریز از مرکز پیدا میکنه، بیگانگان ممکنه طمع بکنن. انقلاب همینه. شما میخوای سیستم مرکزی رو بکشی پایین، نظمش رو به هم میزنی. دوباره وقتی میخوای نظمش رو ایجاد بکنی یه سری زحمات بعد بکشی. کسی از این ترسا اگه شما رو باعث شد تا ابد در یک حکومت استبدادی میمونی. کاملا طبیعیه. اگر دیگه چند نفر کشته شدن در جریان انقلاب، اگر دیگه 4 تا نیروی گریز از مرکز بود که واسطی بری باشون یا صحبت کنی یا با بوسه و هر چی، حالا بعضی وقتا چیزای بالاتر اینا رو آروم کنی، همین انقلاب همینه.
روس‌ها که از انقلاب 1 سال پیش وضعیتشان رو به بهبود بود، این بار گفتند دوباره باید با پادشاه جدید نفوذ خود را بر ایران بازسازی کنیم و برتری بریتانیایی‌ها را کاهش بدهیم. علیرغم اعتقادات جدید مشروطه‌خواهان، نخست وزیر از یافتن فضلالله نوری به عنوان فردی که می‌تواند برای شکست دادن ادعاهای انقلابیون استفاده کند راضی بود. امین سلطان وقتی اومد سر کار متوجه شد فاز عوض شده. روسیه که درش انقلاب شده بود خودشو دوباره جمع جور کرده. آقای فضلالله نوری هم که از اول با دربار بود الان خیلی محکم وایساده مشروعه بیاره تو ایران. مشروطه قبول نداریم، قانون داریم دیگه، قرآن. بقیه‌اش من نمیدونم چرا باید کسی بشینه بحث کنه تو مجلس. قانون هست، 4 تا مجتهد میذاریم اونجا وتو میکنن. کسی هم زیاد کرد کلا به توپ میبندیم. این دید اصلا چیز خوبیه. ما با همین فضلالله نوری همپیمان بشیم. مجلس قدرت سیاسی خود را با محدود کردن فهرست مقامات مدنی، یعنی مقامات غیر نظامی و با برکناری نوز نشان داد. مجلس همون اول چیکار کرد؟ نوز بود، اون فرد بلژیکی که تو گمرک بود، آرزوی مردم رو بندازن بیرون، اینو برکنار کرد و بعضی از مقامات رو هم گفتش که دیگه اینها رو شاه نمیذاره و همون اول کار بالاخره یه نسخ کشی موقتی اینجا داره میکنه. شاه که سعی میکرد از سوگند مشروطه خواهانش عقب نشینی نکند موقتا چیزی نمیگفت، بر روی دولت جدیدش حساب باز میکرد تا آن دولت با مجلس بجنگد. شاه گفت من اول کار، حالا اینا داغن و اینا، بذار من امین‌السلطان رو میندازم جلو بره بجنگه. دیدی مثلا میان میگن مثلا محمد رضا پهلوی خیلی نازنین بود و اینا، بعد نگاه میکنیم مثلا نخست وزیر محمد رضا دنبال اینه که سهم امتیاز انگلیسی‌ها رو تو نفت زیاد کنه. دیدی مثلا میگن محمد رضا پهلوی اعلیحضرت قدرقدرت ایران ساز، بعد نگاه میکنیم مصدق پول نفت اوکی کرده. نخست وزیر شاه دنبال این بوده که سهم انگلیس رو زیاد کنه. هنوز متوجه نشدن شاه دستای خودش نمیخواد زیاد کثیف کنه. دیگه این محمد علی شاه هم میفهمه، میگه گفته آقا بذار من اول کار خودم نرم یه کاسه توپ ببندم مجلس، بذار اینا چی میکنیم دیگه، این نخست وزیر رو بندازیم جلو بده بشه. میگه نخست وزیر بره به جنگ، حالا باشه 4 تا حرف زدن بذار بهشون بدیم جلوتر، به هر حال قوای نظامی دست ماست و اینا اوکی میکنیم دوباره. نخست وزیر به نوبه خود به دنبال حمایت از عناصر معتدل بود. نخست وزیر گفت آقا ما بایستی این مجلس رو از داخل خودش اینو بزنیم منهدمش کنیم. اول با فضلالله نوری ها یعنی آخوندهای حکومتی، بعد با وسط بازا یعنی همون بهبهانی بود، یکی از رهبران انقلاب مشروطه که گفتم انقدر نازنین بود که مزدور انگلیس بچه. اول با وابستگان به استبداد، بعد با این وسط لحاف میخوایم رشوه میدیم و از اینا. گفت بعد صفوف اینها رو از هم جدا بکنیم، به موارد اختلافیشون هم تکیه باید ما بکنیم. به عنوان مثال او شاه را مجبور کرد که یک رئیس قبیله، خب ببینید اینجا تو قانون اساسی مشروطه یه بندی داره میگه هر کدوم از ولایت ها برای خودشون یه سری انجمن و شورا دارن. مثلا مردم آذربایجان خودشون برای خودشون یه چیزی مجلس شورای چیز درست میکنن، امورات خودشونو بگذرن، امورات محلی و منطقه‌ایشون رو بگذرونن. شاه زحمتی که میکشه یه چماقدار میفرسته اونجا بره شلوغ کاری کنه. اسم اینم نوشته اینجا، اسم چماقدار کیه؟ رحیم خان. اونجا برای اینکه میگه خب بابا تو قانون نوشتن که اونجا یه مجلس درست بشه تو تبریز کار کنن، ها قانون رو نوشتن برای بازیه، این چماقکشمون رو میفرستیم اونجا بلدرام میترکونه همه اینا رو، نیروهای فالانج میزنن به هم میزنن. میگه که شما بایستی اینو دستگیر کنی با قوای نظامی و شاه میپذیره. شما نگاه بکنید به رفتارهای دوگانه. اول میگه که با مجلس مستقیم دعوا نکنم امین‌السلطان بجنگه، با دستگاه‌های محلی خودم درگیر نشم چماقکش من بره درگیر بشه. این ذات سلطنت ها. کم کم خودش مجلس به توپ میبنده. ولی میخوام بگم نگاه بکنید که این مسئله که سلطنت یه سری نوچه داره که نوچه هاش میان، این کاملا تاریخو که بخونی داستان کل زندگی پادشاه‌ها همینه. به عنوان مثال شاه خودش رحیم خان را که خودش فرستاده بود که بره به مشروطه خواهان تبریز حمله بکنه، جلسات رو به هم بزنه، خودش میگه اینو برید دستگیر کنید. در آن شهر جایی که جنبش انقلابی به ویژه فعال بود، تبریز یک کانون بسیار مهم بوده. مجلس محلی آن به نام انجمن ملی به عنوان پارلمان استانی داشت عمل میکرد طبق ماده 90 متمم قانون اساسی مشروطه. این گفته باشه بابا یه چیزی اونجا نوشتیم بفرستین، چماقدارمون بفرست اونجا.
خب بعد مجلس بهش میگه همین آدمو خودت برو بگیر و میگیره. در جلوتر که میریم دیگه بعض عوض میشه دیگه، اولش اینجوریه. در مورد پیروان شیخ فضلالله نوری که به طور مخفیانه توسط امین‌السلطان در پناهگاه عبدالعظیم بودند، دستور داده شد تأمین مالی شود. یعنی گفتیم که بین این مشروطه خواهان اختلاف بندازه. اول فضلالله نوری یه تیمی درست کرد، اومدن گفتن که آقا آزادی بیان چه، به اسلام فوش میدی، یه خورده کتککاری و اینا. بعد فالووراش رفتن تو حرم عبدالعظیم بس نشینی کردن. امین‌السلطان نخست وزیر گفت مواد لازمه اینا رو تهیه کنید، تدارکاتشون برسه اینا. اینجوریه. یعنی تو دوره انقلاب انگلیس به انقلابی‌ها پول میداد، حالا دربار داره به آخوندهای حکومتی پول میده که زیرا به مجلس رو بزنن. آنها مشروطه خواهان را به تسلیم شدن در برابر مادیگرایی غرب متهم میکردن. گفتن این چیزا که شما میگید که کفر متریالیسم، مادیگرایی شرم کنید. آنها با الفاظ بیش از حد انقلابی مشکل داشتند. برخی از آنها در بیان پایان دادن به امتیازات طبقه اشراف و حتی از چشمانداز تشکیل جمهوری در این کشور میترسیدن. گفتن یه خود به اینا رو بدیم اسلامو میزنن، فردا میگن طبقه اشرافو بیارید امتیاز خاصی ندارید، پس فردا میگن اعلیحضرت همایونی اینم بره گم شه، میخوایم جمهوری درست بکنیم. یعنی چی؟ اسلامیون برای انقلاب موقتاً با تحریک انگلیس اومدن تو کار، ولی جلوتر گفتن اگه من بیام اینو پررو کنم که اسلامو بزنه عقب، پس بعدش روحانیون رفتن چیکار کردن جلوتر؟ با سلطنت هم پیمان شدن دوباره. اینجوریه دستگاه روحانیت. گفت که به لیبرالا رو بدیم که اصلا، یعنی قبل از اینکه بیان تو قدرت با تحریک انگلیس منافعشون بود، حالا دیگه منافعشون نیست، منافعشون اینه که با دربار ببندن. همین موضوع بسیاری از روحانیون را ترسانده بود. اعلامیه ها، تلگراف ها، روزنامه ها که در ری چاپ میشد از طرف فضلالله نوری پخش و توزیع میشد و آنها تلاش میکردند بر محافل مذهبی تاثیر بگذارند و حمایت آنها را به دست بیارن. یعنی به مردم مذهبی مطلب میفرستادن بترسوننشون که این لیبرالا مثلا اینجوریان و متریالیستن و چه میدونم از این حرفایی که جمهوری اسلامی میزنه، زناتون لخ میانه فردا بیرون، هر چی مثلا آخوند رو منبر میگه دیگه. خب میگه نهاد قانون اساسی همچنان بر جای خود ایستاده بود تا حدی به لطف برخی از روحانیون که بیشتر با ارزش‌های لیبرال همسو بودند. اما نوری با یک رژیم مشروطه کاملا مخالف بود و او به دنبال اقتدار مشروعه بود تا کاملا جایگزین سیستم مشروطه شود. او نوشت، این آقای فضلالله نوریه، ممکن نیست در یک کشور اسلامی رژیم مشروطه بتواند وجود داشته باشد مگر با نابودی اسلام. بنابراین ولو یک مسلمان تلاش بکند قانون اساسی تحمیل بکند بر مسلمانان، این در واقع نابودی دین است. چنین شخصی هر سطح از تحصیلات یا طبقه اجتماعی باشد مرتد است و برای ارتداد مستحق مجازات مرگ. یعنی گفت آقا مگه شماها مسلمون نیستین تو این کشور، ورداشتی قانون عرفی، قانون مبتنی بر رأیگیری مردم، اینا که یه بارکی بگو اسلام باید نابود شه، پس تو عملا داری به اسلام فحش میدی، داری میگی اسلام نابود بشه، هر کی این کارو کنه مرتد، خونش هم حلاله. به قول خمینی میگفت زنش هم برش حرامه و خودش هم باید مقتول باشد. این پروفسورشون از اعظمشون کی؟ آقای فضلالله نوریه. اگه میبینی بزرگوار به اسمشون خیلی انیشتینشون بوده دیگه. وضعیت فاجعه بار موجود به دلیل دو رویداد دیگر که ظاهرا بی ارتباط بودن تشدید شد: ترور نخست وزیر و توافقنامه روس و انگلیس.